سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم با همدیگه جدیدترین روش درمان پروستات خوشخیم رو بررسی بکنیم. برای هزاران ساله بسیاری از ملت‌ها فرهنگ استفاده قارچ‌ها به خاطر قدرت داروییشون مورد استفاده قرار می‌دادند. با این حال تا همین اواخر دانشمندان توجهی به خواص مفید در قارچ‌ها نمی‌کردند. اکنون یک مطالعه جدید در ژاپن اولین تحقیقی است که رابطه بین قارچ و سرطان پروستات رو بررسی میکنه و محققان علم پزشکی بی‌صبرانه در کشف پاسخ به این سوال هستند که آیا خوردن قارچ خطر ابتلا به سرطان پروستات رو کاهش میده؟ محققان علم پزشکی مطالعه عمیق در مورد توانایی‌های قارچ‌ها در مبارزه با بیماری پروستات بررسی کردند. در مطالعه‌ای که در سال 2012 انجام شد، گروه تحقیق خاطر نشان کردند که به روشی ثابت شده که قارچ‌های دارویی منبع بالقوه‌ای برای ترکیبات فعال بیولوژیکی با تعدیل کننده ایمنی، مهار کننده رادیکال‌های آزاد، ضد التهاب، ضد باکتری، ضد قارچ، ضد ویروسی، محافظ کبد، ضد دیابت و فعالیت‌های ضد سرطانی میباشد. قبلا دانشمندان تحقیقات کمی در مورد ارتباط بین مصرف قارچ و تأثیر اون بر سرطان پروستات انجام داده بودند. اما این مطالعه گسترده و کشف جزئیات جدید این تئوری رو تغییر داد. دانشمندان از داده‌های مطالعه قبلی گروه محققان دکتر میاگی و مطالعه گروه کوهورس اوساسکی استفاده کردند که هر دو شامل تمرکز بر رابطه بین عوامل سبک زندگی و بروز سرطان پروستات بودند. این اطلاعات به محققان کمک کرد تا نتیجه تحقیق بر روی 3700 مرد بین سنین 40 تا 79 سال رو به طور متوسط که 13 سال دنبال شده بودند رو ارزیابی کنند. در پایان تحقیقات دانشمندان به نتایج جالبی در این زمینه به دست آوردند. این تحقیق ثابت کرد از 1204 مورد سرطان پروستات که 3% از شرکت کنندگان رو تشکیل میداد، مردانی که 1 یا 2 بار در هفته قارچ مصرف میکنند در مقایسه با مردانی که کمتر از 1 بار در هفته قارچ میخوردند 8% کمتر در معرض خطر ابتلا به سرطان پروستات بودند. خطر نسبی سرطان پروستات در مردانی که 3 بار یا بیشتر در هفته قارچ می‌خوردند 17% کمتر بود. این بدین علت بود که سطوح آنتیژن اختصاصی پروستات PSA در برخی از مردانی که قارچ مصرف می‌کردند کمتر بود و همچنین واکنش سیستم ایمنی بدن در رابطه با مبارزه با سلول‌های سرطان پروستات رو افزایش داد. البته اثر ضد سرطانی فقط در مردان بالای 50 سال قابل توجه بود. محققان معتقدند این به دلیل بیماری سرطان پروستاته که در مردان جوان بسیار کمتر دیده میشه. دانشمندان خاطر نشان کردند که آنتی اکسیدهای موجود در قارچ دلیلی برای اثر ضد سرطانی اونها هستند. از جمله این آنتی اکسیدها میتوان به ماده‌ای به نام الارگوتونئین و گلوتانیون اشاره کرد که هر دو قوی هستند. پس از اینکه محققان سابقه خانوادگی افراد مبتلا به سرطان رو بررسی کردند، متوجه شدند که پتانسیل ضد سرطانی قارچ با کاهش مصرف الکل و تنباکو و مصرف قهوه مرتبط بوده و باعث کاهش سرطان می شود. این مطالعه همینطور نشان می دهد که مصرف قارچ میتونه خطر ابتلا به سرطان پروستات رو کاهش بده، اما در حال حاضر قارچ‌ها به طور کلی برای پروستات یک غذای سالم هم در نظر گرفته می شوند و مردان که چندین بار در هفته از قارچ تغذیه کنند. همینطور به تازگی روشی برای درمان پروستات خوشخیم ابداع شده. این روش به نام رزوم نام داره. رزوم اولین درمانی است که در نوع خود برای بزرگ شدن پروستات مورد استفاده قرار میگیره که از بخار برای از بین بردن بافت بزرگ شده استفاده میکنن که درد و علائم رو تسکین میده. این روش در اواخر سال 2015 توسط سازمان غذا و داروی آمریکا FDA برای پروستات خوشخیم تایید شد. رزوم تراپی یک روشی است که به صورت سرپایی در مطب کلینیک انجام میشه و این روش نیازی به آرامبخش و بی‌حسی موضعی نداره و شخص پس از درمان عمل میتونه به خانه رفت و در عرض چند روز میتونه فعالیت‌های عادی خودش رو دنبال بکنه. اما طرز کار این روش رزوم به چه صورته؟ در این روش
پزشک از یک دستگاه دستی استفاده میکنه که با انرژی فرکانس رادیویی کار میکنه و از آب برای تولید بخار استفاده میشه. بخار تولید شده با عبور از یک پروب کوچک از مجرای ادرار به بافت پروستات میرسه. هنگامی که بخار به بافت پروستات تزریق میشه، بلافاصله به آب تبدیل میشه و انرژی خود رو در قشای سلولی در پروستات آزاد میکنه. در این روش به آرامی سلولهای تهاجمی از بین خواهند رفت. همینطور تعداد تزریقات مورد نیاز با توجه به اندازه پروستات تعیین میشه. کل انجام این روش کمتر از 20 دقیقه طول میکشه. با گذشت زمان بدن سلولهای مرده رو از طریق فرایند طبیعی جذب و دفع میکنه. همینطور در کمتر از 2 هفته مردان معمولاً بهبودی در علائمی مانند جریان ضعیف ادرار، تخلیه ناقص مثانه، فوریت ادرار، تکرر و قطره بودن ادرار، زور زدن برای تخلیه ادرار و شروع و توقف هنگام ادرار کردن رو تجربه می کنند. مردان ممکنه نیاز به مصرف آنتیبیوتیک و سوند ادراری برای چند روز پس از عمل جراحی داشته باشند. بیمار باید تا 4 هفته پس از عمل جراحی از رابطه جنسی اجتناب بکنه. اما عوارض جانبی روش رسوم چیه؟ همونطور که در روش‌های کم تهاجمی معموله، رسوم ممکنه عوارض جانبی موقتی رو ایجاد بکنه، از جمله خون در ادرار یا منی، ناراحتی موضعی، ادرار دردناک، تکرار ادرار و مشکل در تخلیه کامل مثانه. اگر این عوارض جانبی بیش از 3 هفته طول کشید، باید به پزشک مراجعه کنید. همینطور ناراحتی موضعی رو میتونید با استفاده از حمام سیتس یا مصرف داروهای بدون نسخه مانند اپوفروفین یا استامینوفن کاهش بدید. همچنین به مردان توصیه میشه که از مصرف کافئین و الکل خودداری کنند. در این روش که به نام رسوم معروفه، یک گزینه درمانی کم تهاجمی است برای کسانی است که مبتلا به بزرگ شدن پروستات هستند. معمولا کسانی این روش رو انتخاب میکنند که تمایلی به مصرف دارو ندارند و همینطور مایل نیستند از سایر روش‌های تهاجمی یا جراحی استفاده کنند. رسوم برای پروستات بزرگ شده برای مردانی که حجم پروستات آنها در محدوده 30 سانتی متر مکعب تا 80 سانتی متر مکعب بسیار مناسبه و برای درمان ناحیه مرکزی و یا لوپ میانی پروستات اندیکاسیون هم به کار میره. این روش برای مردانی که ایمپلنت ادرار یا پروتز آلت تناسلی انجام داده‌اند مناسب نیست. دوستان، از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با عزیزان خودتون به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید و فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.